السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خدمت تمام بیننده های عزیز و همیشگی برنامه جواهر. قسمی که میفهمیم در اول یا هفته اول رمضان قرار داریم. رمضان شما مبارک باشه. خیلی خوشحال هستم که بازم مهمان خانه های شما عزیزان هستم. امیدوار هستم همتان سلامت باشین و فضای پر از برکت و پر از معنویات را در کنار خانواده هایتان سپری بکنین. قسمی که میفهمیم در رمضان باید بیشتر موضوعات و بحث برنامه روی مسائل رمضان و ویژه رمضان باشه و به همین ملحوظ موضوع امروز برنامه جواهر احکام فقهی رمضان در رابطه با خانم ها است که در رابطه با بانو فضیله کریمی استاد یکی از دانشگاه های خصوصی و ماستر فقه و قانون با ما در استودیو هستند. عرض سلام خدمت شما و خیلی خوش آمدین. رمضانتان مبارک باشه. قسمی که ما در صحبت های ابتدایی گفتم هر حکم یا هر فرض هر چیزی از اسلام بعضی از قواعد داره یا بعضی از احکام خاص خود داره و همه قسم ماه رمضان یا روزه هم احکام خاص خود داره. ولی برنامه امروز ما مختص احکام فقهی رمضان در رابطه با خانم ها است که میشه بحث قسم آغاز بکنیم از زنان حامله و شیرده. که آیا زنان حامله و شیردهنده میتونن روزه بگیرن و یا نه و اگر نگیرن حکم ازی روزه نگرفتنشان چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما و خدمت بینندگان محترم برنامه جواهر تلویزیون هلال و میخوایم برشان در قدم نخست من هم ماه مبارک رمضان بر شما و همچنان بر بینندگان محترم تبریکی عرض بدارم و طاعت و عبادتان قبول. در مورد حکم فقهی بعضی از احکام فقهی از بانوان است که در ماه مبارک رمضان باید رعایت شود، از جمله روزه زن که حمل داره و همچنان روزه زن که شیردهنده هست و این از جمله موضوعاتی است که بر فعلا خانم‌ها زیادتر یعنی از اینکه عصر کمی تغییر کرده زیادتر سوال میکنن. اصل در شریعت اسلامی است که روزه بالای زن حامله و همچنان بالای خانمی که شیر میده فرض است، اما احیانا خانما که است میخواین افطار کنن و افطار کردن یا روزه نگرفتن که است به خواست خود خانما نیست. افطار کردن اینا که است از خود شروط داره. شروط شنمی است که خانمی که حمل داره و یا خانمی که شیر میده اینا را باید دکتر برشان، یعنی یک دکتر حاذق، دکتر ثقه مورد اعتماد، دکتری که حق و باطل بفهمه و همچنان دکتری که مثلا بصیرت داشته باشه. یک دکتر نه بلکه علما میگن که یک گروه از دکترها، یک هیئت از دکترها تایید کنن که حمل و یا شیر که میدن اینا سبب ضرر یا به خودش میشه یا به طفلش میشه و یا که حتی سبب هلاکت خودشان میشه یا از طفلشان میشه و یا ای که بعضی از امراضی است که اگر اینا شیر بتن و یا ای که اینا حملشان است و روزه بگیرن مرضشان زیاد میشه و یا ای که خانما خودشان قبلا تجربه کردن در دیگه رمضانا که اینا اگر حمل داشتن و یا ای که اینا طفل شیر میدادن بعضی از عوارضی برشان یعنی پیش شده بود، بعضی از امراض و یا بعضی از مشکلات پیش شده بود. در این صورت ها که است در نظر گرفتن این دو شرط خانما میتونن که افطار کنن و این معنی که روزه نگیرن. اما اگر ما در عصر امروزی که هستیم بعضی ها میگه که شوهر مثلا میگه که روزه نگی و یا ای که در خانواده که است خشوع هست یا مادر است و یک بعضی از خانمای کلان خانواده هستن یا دوستا هستن مشوره میدن که ما نمیشه بعضی از احکام فقهی خصوصا موضوعی که فرض است مثل که نماز، یک شوهر نمیتونه خانم خدا بگه که نماز نخوان و یا ای که حج نرو و بعضی از مسائل دیگه هم قسم روزه هست. حتی مادرها و خشوعها اینا نمیتونن کسی را منع کنن از فرض مثلا نماز. عین چیز که از روزه هست. پس روزه هم باید تایید شود و یک گروهی از دکترها، اون بازم گفتم که دکترای ثقه باشن، دکترای مورد اعتماد باشن، دکترایی که یعنی اهل دین باشن، عدالت داشته باشن، اونا در اثر آزمایش یا معایناتی که میکنن به نتیجه برسن که مادری که شیر میده و یا مادری که حمل داره اگر اینا روزه بگیرن روزه برشان به ضرر خودشان است یا به ضرر طفلشان است. در این صورت باز میشه که اینا افطار کنن. خیلی یک موضوع خوب شما یادآوری کردین. من تجربه می روزای خدا به شما شریک بسازم. کسی را میشناسم که خانم خدا اجازه نمیده که روزه بگیره به خاطر از اینکه طفلش شیر میده. در این مورد شما میشه نظرتان شریک بسازید؟ خب قبلا هم گفتم که مثل نماز است. آیا میشه یک کسی استاد شو خانم خدا بگه نماز نخوان
به خاطر از اینکه ما و شما میفهمیم که کسی نمیتونه که طاعت مخلوق کنه در معصیت الله تعالی. طبعا این اگر طاعت مخلوق شوه که شوهر اطاعت شوه که او روزه نگی و در این طرف که هست معصیت الله تعالی هست، در اون صورت باید اونمو شروط تکمیل شوه، اینا با دکتر مراجعه کنن که آیا واقعا این ضرر داره یا خیر. اگر واقعا ضرر داشت میتونه، اگر بدون از بعضی از شوهرها اگر منع میکنن، بعضی از خشوع، بعضی از مادرها به اساس دلسوزی به مطفل یا به اساس دلسوزی به خود خانم، در این صورت بازی نمیشه که یعنی فرض افراد خودشان منع کنن. به خاطر از اینکه فرض چیز قطعی است و انسان ها بدون از اینکه عذر نداشته باشن نمیتونن فرض از گردن خود ساقط کنن یا فرد دیگه از گردنشان ساقط بسازه. در این صورت اینا مراجعه کنن با دکتر، اگر واقعا برشان مشکل بود معاینه کنه، آزمایش یعنی بده برشان، در این صورت میتونن باز روزه نگیرن. اما بدون از اینکه شوهر بگه یا بعضی از افراد خانواده و در اینجا که از کدام دلیل هم نداشته باشن، در این صورت کار خوب نیست، از فرض نباید منع شود. و حکم اجازه سریع دکتر هم در صورت که دکتر مؤمن و صادق و امین باشد. خب یکی از احکام که در رابطه با زنها مطرح میشه بعضی از تداوی ها یا معاینات است. حکم معاینه طبی زنان یا معاینه رحم چیست بخصوص در ایام رمضان؟ خب قبل از یک جواب از این بگویم براتون در مورد از افرادی که روزه افطار میکنن، مثلا خانمایی که حامله هستن و خانمایی که شیر میتن، اینا روزه هایی را که افطار میکنن حکمش اینمی است که قضایی باید بیارن. به این معنی که روزه ها را حساب کنن، بعد از او باز قضایی از این بیارن و همچنان ثبوت از اینکه خانمی که مثلا روزی خود افطار کنه که حمل داره و یا که زن خانم شیر دهنده، حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است که میگه الله تعالی که است میگه که برداشته است، یعنی برداشته است از مسافر و همچنان از زن حامله و زن شیر دهنده روزه را. به اساس حدیث هم است و همچنان به اساس بعضی از آیه های مبارک است که استدلال علما است. مثلا میگه من کان منکم علی سفر او من کان منکم مریضا او علی سفر فعدة من ایام آخر، که و همچنان بعضی از آیه های دیگه است که علما استدلال میکنن. اما حکمش میخوایم بگوییم که باید چی کنن. اینا خسر مرتبه دارن، نتیجه داره. وقتی که افطار میکنن اینا باید روزها را حساب کنن، بعد از او وقتی که صحت یاب شدن روزه را بگیرن، یعنی قضاییش بیارن. و در مورد معاینات طبی، بعضی از معایناتی است که به اصطلاح طبابت یا صحت معاینات دامن میگن. این معاینات که است فقهای معاصر یعنی به این باور هستن، به این نتیجه رسیدن و این را دستاب فتوا هست از علمای مصر، از علمای سعودی، که این معاینات در وقتی که اینا روزه هستن صورت نباید بگیره و میشه که بعد از افطار این معاینات صورت بگیره، به خاطر از اینکه روزه را باطل میسازه. شاید این معاینات بعضی از وسایل از استفاده شود، بعضی از مواد استفاده شود که افطار کننده روزه هست. و ما یک قاعده عام داریم که میگه هر چیزی که از هر مجرایی که داخل وجود انسان میشه و سبب تغذیه زو میشه روزه را افطار میکنه، به حساب از طریق دهن باشه یا هر طریق. به او خاطر که از بعضی از معاینات طبی که خانم‌ها یعنی مربوط خود معاینات نسایی هستند در ماه مبارک رمضان، یعنی در وقتی که روزه هستن نباید تو معاینات انجام بدن، مگر که باز اینا بعد از افطار معاینات انجام بدن. خیلی خوب. همچنان بعضی از دختر خانم ها هستن یا خانم ها هستن به خاطر از اینکه همین ماه مبارک رمضان مکمل بتونن روزه بگیرن استفاده میکنن از بعضی دواها به خاطر امی قطع جریان حیضشان یا عادت ماهوار. پس حکم خوردن چنین دواهایی به خاطر قطع کردن جریان امی حیض در رمضان چه حکم است؟ دوا استفاده کردن دوا به خاطر منع حیض یا عادت ماهوار در ذات خود یعنی جایز است، میتونن استفاده کنن، مگر شرط داره. شرط چی است که برشان ضرر نداشته باشه و یا که بعضی از خانمایی که اگر استفاده میکنن بازم دمو جریان بعضی از مثلا رنگ یا چیز را میبینن، بازم اینا دمو عادت ماهوار هستن، با دمو روزها را حساب کنن و بعض از او قضاییش بیارن. ولی اصلی نمی است که استفاده نباید شود. اما از لحاظ شریعت که است فقهای معاصر اجازه میتن که دوای منع حیض استفاده کنن، به شرط از اینکه برشان ضرر نرسانه. میشه به دکتر مراجعه کنن، اگر دکتر برشان گفت ضرر نداره اونا میتونن استفاده کنن. و همچنان در رابطه به حیض و نفاس
روزه زن حایض و دارای نفاس چی حکم میتونه داشته باشه؟ خب طبعا حیض نفاس خودشان فاسد کننده روزه هستند. با مجرد از اینکه یک خانم عادت ماهوار خود میبینه و یا اینکه یک خانم وضع حمل میکنه، اینمی حالت که از سبب فساد روزهشان میشه یا روزهشان را باطل میکنه و اینا از اونمو زمانی میبینن نباید روزه بگیرن و هر کس عادت خود میفهمه ایشه حساب کنن. ولی در مورد از اینکه امی طهر پاکی از اینا اوقاتش که از زیادتر مردم دهی که برشان زیاد سوال پیدا میشه، متردد هم هستن که چه وقت اینا وقتی که طهر دیدن روزی خود ادامه بدن. در این مورد بین فقها یک قاعده هست: هرگاه خانم از حیض و نفاس قبل از نماز صبح پاک شد ولی غسل نکرد، حمام نکرد، روزی که یعنی در پیشروی است اونمو روزه را میتونه بگیره، بعد از او باز میشه که غسل کنه، نمازهای خودم بخونه. اما اگر خانم ما بعد از نماز صبح، یعنی از نماز صبح یا از طلوع فجر یا صبح که اینا پاکی را دیدن، در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است که این روزیشان یعنی بالایشان قضایی است ولی روزه را میگیرن از باب احترام، چرا که روزه از ابتدا اینا روزه نبودن، پاک نبودن. وقتی که از ابتدا نبودن بسته روزه را بگیرن، اما روزیشان را باز قضایی بیارن. به احترام رمضان باید روزه را داشته باشن. اما در مورد از اینکه یعنی چه وقت اینا حکم کنن به اینکه روزه بگیرن یا نگیرن، به این منک بعضی ها میگه 12 بجه و بعضی ها میگه دیگر. اصل نمی است که هر وقت عادت ماهوار دیده شد یا نفاس دیده شد، در این صورت اون لحظه روزه فاسد است. برابر است که 12 بجه باشه، بعد از ظهر باشه، قبل از ظهر باشه. همچنان بعضی از دختر خانمایی سوال دارن که فقط چند دقیقه که به ختم روز میایه و یا نزدیک به آذان می باشه حیض میبینن، مثلا 1 ساعت یا نیم ساعت. حکم این روزشان چی رقم است؟ روزشان باطل میشه، بالاشان قضایی لازم است یا که روزشان درست است؟ شرط ای است که افراد قبل از صبح صادق و همچنان تا غروب آفتاب اینا روزه باید باشن. در این صورت اگر قبل از غروب آفتاب اینا هر لحظه ای که باشه، وقتی که اینا مثلا روزشان فاسد میشه اونم روز بالایشان است. ولی اگر بعد از غروب بود طبعا اونا دولت افطار هستن، بالایشان نیست. یعنی به این معنا که هر لحظه که بود، اگر بعد از غروب بود صحیح است، ولی قبل از غروب هر وقتی که بود اینا وقتی که عادت ماهوار خود دیدن و یا اینکه نفاس شدن، در این صورت اینا روزشان فاسد است. چرا گفتم که در ذات خودش این حیض نفاس فاسد کننده روزه هست، خودش یعنی افطار کننده روزه هست دیگه. اینا نمیشه که بگیم روزه فاسد شد نشد، وقتی دیده شد روزه از بین رفت. خیلی خوب بیننده‌های عزیز، به نکات خیلی مهم احکام فقهی رمضان در رابطه با بانوان برمیگردیم، ولی حالا یک وقفه کوتاه داریم، با ما باشید، جای نرین. سلام مجدد، دوباره خوش آمدین. رمضانتان بازم مبارک باشه، طاعت و عباداتتان قبول درگاه حق. و موضوع امروز برنامه جواهر احکام فقهی رمضان در رابطه با بانوان است که بانو فضیله کریمی استاد دانشگاه در استودیو با ما هستند که در قسمت اول در رابطه با احکام فقهی زن حامله، زن شیرده و همچنان بعضی از نکات حیض و نفاس بحث کردیم. خب میایم به سوال بعدی بانو کریمی که روزه زنی که دارای نفاس باشه یا زنی که دوره نفاس از سپری میکنه چی وقت باید روزه بگیره؟ خب قبلا هم گفتم که اینا به اساس عادتی که خودشان دارن حساب میکنن، بعد از او باز اگر طهر یا پاکی دیدن از اونمو روز به حساب اونا حساب میکنن، روزی خود ادامه میدن و باقی روزایشان که مانده مثلا اونا افطار کرده بودن میشه به حضور بعد از رمضان قضاییش بیاره که قبلا در مورد از اشاره کردم. آیا حالت خاصی وجود داره که زن حایض یا دارای نفاس هم بتونه روزه بگیره؟ خب قبلا گفتم که خود حیض نفاس در ذات خود فاسد کننده روزه هست. همین فردی که حیض نفاس دید در واقعیت به این معنی که روزش افطار شده. این که خودش مواد غذایی بگیره یا نگیره، خود اونم موجودیت اونم حالتا روزه را فاسد ساخته برشان. یعنی فاسد کننده روزه باطل کننده است. در رابطه با زنهایی که در حالت حیض هم می باشن ولی از سر صبح تا وقت اذان شام چیزی نمیخورن یا نمی نوشن و عقیدهشون به این است که حداقل کمی شاید ثواب داشته باشه. نظر شما در این مورد چیز و شریعت در این مورد چی میگه؟
در این مورد باید بگوییم که اینا در واقعیت خودشان سر خود یک چیزی را میگیرن که چیز نیست بالایشان، یعنی یک مشقت تکلیف میگیرن، در حالی که اونا همی حالت حیض و نفاس حالت ضعف زنا هست، حالت ضعیفشان است. اونا از لحاظ طبی باید مواد غذایی زیاد بگیرن و شاید یکی از حکمت هایی هم که خانم‌ها در حیض و نفاس باید روزی خود افطار کنن و روزا بالایشان نیست، رخصت هستن و غذایی بیارن، اینمی حالتشان باشه که الله تعالی در نظر گرفته. در واقعیت یک نوع لطف و رحمت الله تعالی هست که در این حالت نباید مشقت تکلیف باشه، یعنی ضعف بالای ضعف نباید باشه. با خاطر روزه نباید بگیرن و بازم گفتم روزه فاسد است، روزشان باطل است. اینا یک کاری میکنن که در واقعیت تو کار نیست، یعنی بالایشان نیست، چیزی را بالای خود لازم میگردانن که لازم نیست. و یک چیز دیگه هم بگویم، می امر الله تعالی است. وقتی که بالایشان آمد اینا از لحاظ یعنی بندگی باید سمع و طاعت کنن و سمع و طاعت نمی است که وقتی که خودش افطار شد به ایمان که حیض نفاس دیده شد به ایمان افطار است. اینا میشن که مواد غذایی هم استفاده کنن و از لحاظ ثواب ما هیچ یعنی کدام موردی ندیدیم که اگر کسی حیض نفاس هم بود بازم روزه بگیره. یک مشقت تکلیف است که خود سر خود میگیره، حتی شاید مؤاخذه هم شود، چرا که انسان به اندازه توانش مکلف است و این کار میکنه بالاتر از توانش. و یک چیز دیگه هم است که در دین ما مشقت تکلیف نیست. الله تعالی در دین حرج و تکلیف برای انسان ها نگذاشته. این خودش یک حرج و تکلیف سر خود میاره، حتی شاید گناهگارم شود به خاطر که بالای نفس خودشان ظلم میکنه و یک چیزی را ایجاد میکنه که در واقعیت او هیچ نباید باشه. چون وقتی از سمع و طاعت در مقابل پروردگار حرف میزنیم، همون قسم که حکم میشه که روزه بگیرین طبیعی است، همون قسم حکم به نگرفتنشان میشه. پس باید به نفس خود ظلم نکنن. خب در رابطه بر روزه مستحاضه بگویین که روزه مستحاضه چگونه یک روزه است؟ خب یک حالتی ما داریم که بعض استثناء بعضی از خانم‌ها یعنی حالت استحاضه می داشته باشن، مثل که افراد یعنی همیشه خون بینی دارن، خون بینی دارن، عین حکم اینام دارن. و این که از خانم‌ها که از احیانا در اثر بعضی از امراضی که هست اونا یه حالت هم میبینن و به او خاطر اینا مثل حکمش مثل فردی است خون بینی داره، اینا میتونن روزی خود ادامه بدن. یعنی خانمایی هستن در اثر مشکلاتی که داخل رحمشان است، اینا یعنی دوامدار اینا رنگ میبینن، به او خاطر اینا روزی خود ادامه میتن، ولی عادت ماهوار خود باید خودشان حساب کرده باشن، خودشان تاریخ شب بفهمن، وقت شب بفهمن کدام وقت عادت ماهوارشان است و کدام وقت که از روزای عادی حالت استحاضیشان است. وقتی که عادت ماهوارشان آمد اونا خودشان یا تاریخشان میفهمن یا حالتشان تغییر میکنه یا رنگ متفاوت از رنگی که در حالت استحاضه دیدن میشه و در حالت حیض. روزهایی که حیضشان است او را حساب میکنن و میشه افطار کنن و غذایی را بیارن. اما روزهایی که در حالت استحاضه هستند اینا یعنی روزهای عادی است، اینا میشه که روزی خود ادامه بدن و به هر نماز خود اینا وضوء تازه بگیرن و عادی است برای اینا. یعنی نمیشه که حالت استحاضه عذری باشه که اینا رخصت باشن از روزه رخصت نیستن، صرف روزهای حیض خود در جریان حساب کنن بس و باقی روزها را روزه بگیرن در اون حالتی که هستن. خب بریم به بحث عامیانه تر یا روزمرگی خانم ها که بدون شک در جامعه افغانی ما بیشتر آشپزی و مسائل خانه و اینا کلا مربوط خانم ها میشه و یک مشکل کوچک یا بزرگی که بگوییم متوجه خانم ها است چشیدن یا آماده کردن غذاست و چشیدن طعم غذا. پس در ماه مبارک رمضان حکم چشیدن طعم غذا چگونه است؟ آیا خانم ها میتونن طعم غذا را یا حداقل نمک غذا را بچشن یا اجازه ندارن؟ در این مورد علما که از نظریات مختلف داره، ولی ما چیزی که در مذهب خود ماست او را میخوایم بگویم که این به دو شرط میتونه یک کس طعم ببینه. اولی که مصلحت باشه و دومی که اگر طعم غذا را اینا نچشن ضرر باشه. مثلا مصلحت هم به این معنی که شاید در بعضی از خانواده به نظر من مصلحت این باشه که اگر اینا نبینن طعمش، بعضی خانم‌ها عادت داره تا که خودشان طعم غذا رو نمکش یا شیرینیش نچشن نمیفهمن، ولی بعضی ها عادت دارن میفهمن خوب سیم مقدار میتونن.
و اینا مصلحت شمی است که میشه که سبب شود در خانواده خشونت شود، خصوصا در ماه مبارک رمضان. به گفته شما در فرهنگ افغانی ما و شما تو بعضی از خانواده فکر میکنن که تنها مردها روزه میگیرن، خصوصا مردهایی که مثلا اونا مثلا عمل دارن یا سیگرت این چیزا استفاده میکنن، به او خاطر این کوشش میکنن از خشونت و از اینا استفاده کنن، اما حالتی که روزه سرشان است یعنی بهانه پیدا. بله به او خاطر شاید مصلحت می باشه اگر چی مثال نگفتن، ولی ضرر هم اینمی است میشه که بعضی از افراد مثلا فشار چیز داشته باشن، فشار بالا و فشار پایان اینا باشن که در واقع ضرر است و همچنان شیرینی میشه، شکر چیزا باشه. به او خاطر میگه خوب است که خانما یعنی اگر مصلحت و ضرر باشه در اون صورت میتونن که اونا بچشن و شرطشی است که باز چشیدن از این به این معنا نیست که باز مواد غذایی یا اون چیزی که میچشن داخل معده شود، بلکه به اون مقداری که اینا تفکیک کرده بتونن، فرق کرده بتونن، نه که اینا کاملا یعنی یک چیزی را به حساب یک قاشق و یک مقداری را بخورن و به حلقشان و یا که به معدهشان نباید سرایت کنه. یعنی سبب شکنندگی روزه نشه، بله. طعمش خیلی محسوس نباشه. خب یکی از احکام دیگه هم که نزد همه سوال است مسائل صحی و مسائل طبی است که از جمله میشه به قی کردن یا استفراغ رو اشاره بکنیم. آیا استفراغ کردن در هر دو بخش، هم خانم ها هم آقایان، در مجموع روزه را باطل میکنه یا شکننده روزه است یا خیر و اگر هست چگونه؟ استفراغ یکی قی هست، یکی استفراغ میگن در باب فقه. قی که هست یعنی اون چیزی است که خودش میآید، فرد قصد و عمد نداره در او. وقتی که خودش آمد این باطل کننده روزه نیست. ولی استفراغ یا طلب فراغت که فرد خودش عمدن و قصدن خودش یعنی خود دلبد کنه به اصطلاح عامیانه، در این صورت این باطل کننده روزه هست، روزشان باطل میشه، باز قضایی را باید بیارن. و اگر با اختیار خود فرد نباشه، اگر بدون اختیار فرد باشه و به اندازه ازی که مثلا دهنشان پر نشه، در این صورت باطل کننده روزه نیست. و در صورتی که در کنترل خود فرد نباشه، اگر بله گفتم در کنترل فرد نیست، قی خودش میآید، در این صورت روزه را باطل نمیکنه. ولی در کنترل فرد است، فرد خودش عمدن و قصدن یعنی استفراغ میخواد بکنه، طلب فراغت کنه، در این صورت روزشان باطل میشه. و همچنان یک نکته خیلی مهم دیگه هم که از مسئله استفاده از مواد آرایشی است در نزد خانم ها. خب خیلی از خانم ها هستن که استفاده از مواد آرایشی خیلی برشان مهم است و مثل عادت برشان تبدیل شده و مصروف هستن در بیرون و تماما استفاده میکنن به خاطر بیرون رفتن یا حتی در خانه. حکم استفاده کردن از آرایش یا مواد آرایشی در رمضان به خانم ها چگونه است؟ خب استفاده کردن از مواد آرایش کردن در ماه مبارک رمضان و غیر از او این دو حالت داره. یکی حالتی است که در ذات خود در کل آرایش کردن بر خانم‌ها جواز نداره، یعنی خلاف آداب معاشرت یا خلاف آداب بیرون شدن از منزل است که ما و شما مبارکه داریم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا یبدین زینتهن. خانم‌ها زینت خود ظاهر نکنن، طبعا آرایش زینت انسان ظاهر می‌سازه که در کل در رمضان و غیر رمضان هر دوش جایز نیست. اما آرایش کردن در خانه، در فضای خانواده، در پیش محارم در رمضان و غیر رمضان جایز است. در رمضان هم خانم‌ها میتونن که از عطر، از کریم، هر آن چیزی که استعمال خارجی یا بیرونی داره، سرمه هست، خینه هست، هر چیز دیگه که هست استفاده کنن، آرایش میتونن در خانه کنن، به شرط از اینکه باز در بیرون مثلا نامحرم نبینیشان، یعنی جلب توجه نشن یا اظهار زینت نباشه. در خانه مشکل نیست، ولی در بیرون در رمضان و غیر رمضان یک چیزی است که ما میفهمیم که جواز نداره. و استفاده از مرطوب کننده ها و چرب کننده ها حکمش چگونه است؟ چون خیلی با خشکی جلد مواجه میشن در رمضان. البته مرطوب کننده هایی که خوشبویی زیاد می داشته باشن. خب اینا موضوع خوشبوییش اگر بگوییم باز برمیگردیم به استفاده کردن عطر در فضای یعنی خارج از خانه جواز نداره. ولی اگر زیاد مثلا خوشبوی نباشه، استفاده کردن چیزهای مرطوب کننده مثلا کریم باشه و لبچر باشه، اینا که هست فرق نمیکنه. باز اون قاعده را ما میگیریم هر چیزی که استفاده یا استعمال خارجی داره
و سبب تقویت انسان نمیشه. حتی بعضی از فقها به این باور هستند که سبب تقویت جلد هم اگر باشه خب بازی بحث داره که جلد زود جذب نمیکنه و اینی گپا هست. هر چیزی که استعمال خارجی داره او جواز داره در ماه مبارک رمضان استفاده کنه. خیلی خوب، خیلی تشکر بانو کریمی. آخرین سخنان رمضانی تان به بیننده های ما چی میتونه باشه؟ ما پیامم برای تمام خیلی کوتاه تمام دوستایم خواهرایم که مرا میبینن همی است که ماه مبارک رمضان یک فرصت است. اینا از فرصت استفاده کنن و قسمی از استفاده کنن، یعنی مثل دیگه اوقات مثل دیگه روزها نباشن و زیادتر مصروف آشپزی نباشن، حالت اعتدال در نظر بگیرن و یعنی زیادتر کوشش کنن که از فیوز و برکات ماه مبارک رمضان اینا هم مستفید شوند. خیلی تشکر، سلامت باشین، بسیار خوش آمدین. بیننده های عزیز، در آخرین لحظات برنامه قرار داریم. بازم رمضانتان مبارک باشه. تا هفته آینده که من بازم با جمعی از همکاران ما خدمت شما عزیزان قرار میگیریم. همیتونم به الله متعال امانت میکنم تا عبادات همه ما شما قبول درگاه حق باشد.